به نام خدا. سلام دوستان و همراهان گرامی کانال گنج مبین، کانالی که شما همکنون افتخار دادید و همراهی میکنید. یک کانال کتابخانه صوتیه. صدیق قنبری هم به کتاب خیلی علاقه دارم و کتاب‌های ارزشمند زیادی دارم که خودم مطالعه کردم. مطالعه این کتاب‌ها باعث پیشرفت زیادی در جنبه‌های مختلف زندگی خودم شده. تصمیم گرفتم این کتاب‌های ارزشمند رو به صورت صوتی در اختیار شما علاقه‌مندان کتاب و کتابخوانی قرار بدم. مطمئنم گوش دادن به این کتاب‌ها باعث پیشرفت هرچه بیشتر شما در زندگی شخصی و اجتماعیتون میشه. عزیزان، عمرتون بسیار ارزشمنده و حیفه که به بطالت بگذره. کتاب بهترین چیزیه که میتونه باعث موفقیت بیشتر و بیشتر شما بشه. هر کتابی واقعا تجربه یه نویسنده است که زمان زیادی رو صرف کرده تا همچین اثری رو از خودش به جا بذاره. بعضی از این کتاب‌ها زندگی میلیون ها نفر رو در سراسر دنیا تغییر داده. چرا ما یکی از اون افراد نباشیم؟ اگه کتابی مد نظرتون بود که دوست داشتین زودتر داخل کانال منتشر بشه، حتما برام کامنت بذارید. من سعی میکنم اولویت قرار بدم فایل های صوتی اون کتاب ها رو زودتر در اختیارتون بذارم. ممنون میشم که از کانال حمایت کنید و لایک و سابسکرایب کنید تا این کتاب ها به دست افراد بیشتری برسه. به امید موفقیت تک تک شما عزیزان و همه مردم دنیا. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.